50 گرم طلای چسکی خریده، بعد شب و روز دست به دعاست که گرون شه طلا. بعد میگی مهاجرت، میگه ال بل جیمبل غربته. با این هموطنا این مملکت رو به جلو نمیره. ده آخه مردی که یه پافیوز گدا تو 10 میلیون سود کنی، به فکر اون تازه دومانی باید که طلای 9 میلیونی بخره نیستی. یه پراید 79 کاربراتور داره صبح به صبح هولش میده، بعد به فکر اینه که ماشین ارزون نشه، عزا میگیره. تا وقتی با اینا هموطنیم همه جای جهان بهشت، اینجا جهنمه. یه سوپرمارکت ته ترمزآباد داره 4 تا ماکارونیو گذاشته روزی که گرون شد بفروشه. بعد تو میگی مهاجرت بده، شب و روزم میری عالم و آدم مسئول بالا تا پایینو به فوش میکشه. خودت شریف هستی؟ تو شریف نیستی. یا حق